به نام پروردگار هدایت کننده به راه راست. سلام. با اراده قوی میشه بزرگترین موانع رو جابجا کرد. فقط کافیه که قوی باشیم و جسارت به خرج بدیم. ما مافیا بازی میکنیم تا اراده خودمون رو به چالش بکشیم. به مسابقه شهروند و مافیا خوش اومدید. چی بازی میکنی؟ مافیا بازی میکنی؟ که چی؟ مثلا بردی آخرش که چی خب؟ مثلا خوشحال میشید آخرش مثلا میبرید خوشحال وای چیکار کردی؟ مثلا پول در بیاری که چی بشه؟ زندگی چی آخر مثلا ماشین بخری؟ سلام و عرض ادب خدمت شرکت کننده های محترم. ماسکاتون رو لطفا بیارید پایین. خیلی خوشحالم از اینکه مجدد در خدمت شما عزیزان هستم. امیدوارم از شانسی که در اختیارتون قرار گرفته نهایت استفاده رو برای رفتن به یک مرحله بالاتر ببرید. دوستان خیلی سریع میریم سراغ دور معارفه. آقایون صحبت میکنم 15 ثانیه بدون چالش. شماره یک بفرمایید. رفقا سلام، حسامم، خیلی خوشحالم که داریم با هم بازی میکنیم. امیدوارم که بازی خوبی داشته باشیم. از روز اول میخوام به بازی جون بدید. شهروندای بازی شهروندیشون رو مشخص کنن از روز اول بازی، دیگه فرصت اشتباه نداریم تو شانس مجدد. شماره 7 خیلی حسام بهت بده، یعنی خیلی زیاد. متشکرم. نفر بعد. سلام بچه‌ها، اسمم مهدی از اصفهان اومدم. زیاد خوشحال نیستم باهاتون بازی میکنم چون یه ماه حقوقمو ندادن، انگیزه ای واسه بازی ندارم. نمیدونم شما هم اینجا دارین چه کار میکنید. آخ فری، منم خوشحال نیستم. ولی شماره هفته از من افسرده تر و مافیاتری. بچرخ. متشکرم. قبلی بازی اینقدر این پدرام صادقی تو کله ما حرف زد که تو افسرده باش، نمیدونم افسرده باش، نمیدونم تو حالت بده و اینا. افسرده شدیم دیگه تا اومدیم تو بازی. سلام دوستان، حسین صاحبندم. خیلی خوشحالم باهاتون بازی میکنم. من شهروندم. تو این بازی شهروند به من قدرت میده، یعنی منو شهروند میخونید، به اتهام من اتهام میزنید، مافیا میکنید بیرون. شماره یک به نظرم میتونه شهروند باشه. برایند شماره دو رو فردا درمیارم چون یک تارگت به 700 تو تکرارش کردی. بقیه‌تون هم فردا راضی بشید. بفرمایید نفر بعد. آقا سلام رفقا، مهدی ابراهیمی هم. خیلی خوشحالم که دارم باهاتون بازی میکنم. امیدوارم بازی پر استدلالی باشه. یک، من خیلی حس شهروندی خوب ازت گرفتم. مهدیام تو شهروندی، مهدی هم نظر من میتونه شهروند باشه. حتی آی حسین از نظر من مافیاست تو این بازی. نظر من تو نمیتونی هم یکو بهش بگی شهروند، دو رو بگی فرا برندشو فرا بخونه. تو از نظر من مافیایی. شماره چهار مشکوکه. چرا؟ چون خودش موظف دونستش راجع به سفر قبلی خودش صحبت بکنه. بفرمایید. سلام بچه‌ها، من حامدم. خیلی خوشحالم باهاتون بازی کنم. شهروند بازی غیرت میکنه، بازی میبریم. این چهار تا شهروند با خودم باید بره بالا. سه قطعی مافیایی. دقیقاً دو برایند شبیه یک بود دیگه. چرا یک شهروند دو مجهوله؟ سه مافیای بین 7 و 9 شهروند است تو همین معارفه میگم. پاشی منو یادم بگیرید. نکست. بعدی. آره، 7 و 9. آقا سلام، من اسمم عرفانه. خیلی خوشحالم که باهاتون بازی میکنم. شهروندمو به راحتی این بازی رو میبریم. از شهر زیبای بوشهر اومدم. ببین آقا، شماره 3 تو برایند شماره 1 رو برای فردا نمیخواید. به نظرت موضوعشو مشخص کرد در مورد شماره 7، ولی شماره 2 برایندشو برای فردا میخواید. اونم که موضوعشو مشخص کرد، گفت به نظرم شماره 7 مافیاست. تو که مشکوکی. ببین شماره 7 یه نفر اونجا گفت شماره 1، به نظرم شهروند تو تایید بدی. تنها کسی که نباید تایید بده توی متشکرم. نفر بعد. تو ریاکشن هم خیلی مافیایی به نظرم. عکس العملی شماره 3 شماره 7. به نام خدایی که سیاهی ها را آفرید تا روشنایی ها جذاب‌تر شن. سلام رفقا، من رضا، من شهروندم. بچه‌ها اعتماد رکن اصلی شهرونداست. اعتماد می‌کنید 5 تا شهروند از این بازی سود می‌کنه. چرا یه نفری که من صحبت نکرده بهم تاگ زده رو من باید شهروند نداشته باشم؟ به نظرم ریاکشنش ریاکشن شهروندی بوده. صحبت‌های منو میشنوه، فردا دیگه به من تارگت نمی‌زنه. به نظر منم یک شهروند. ولی بچه‌ها منم از دو حس خوبی نمی‌گیرم، چون دقیقاً همون صحبت یکو که راحت‌ترین کاری بود که توی معارفه میتونست معارفه‌شو رد کنه. بفرمایید. سلام رفقا، اسم من کیوانه.
ای بابا خدا بد نده شما هم. اصلا حوصله بازی نداشتم به زور اومدم. به زور آوردنتون؟ بله بله به زور اومدم. من اصلاحی میکنم بفهم. کار نکردم اصلا حوصله ندارم. به نظر من نمیخوام تارگت بزنم. اصلا تارگت هم نمیزنم. سلام علی، هم خیلی خوشحالم کنارتون، امیدوارم فارغ اثر نچه به تک تکم خوش بگذره. بدون استدلال به کسی نگید شهروند، موضع هیچ کس رو الکی نبرید بالا. مهدی دودانگ شماره دو از نظرم مافیاست. چرا؟ مشکل صحبت مهدی چی بود؟ شماره هفت میگه تو از منم مافیاتری. مهدی کارت دستت مافیاییه داداش؟ از تو مافیاتره. بین دو و سه باید بگید مافیا، نباید بگید سه قطعی مافیا. بین دو و سه مافیا نشسته. اگر شهروندی به من تام نزن فعلا کاری باهات ندارم. بفرمایید. بین دو و سه بازی رو نفر بعد. رفقا به نام خداوند آسمان خیلی زیاد خوشحال نیستم دارم باهاتون بازی می‌کنم. چرا رفیق شهروند؟ شما دیگه چرا آقا؟ شما خوشحال نیستی؟ یکم پنچری ذهنی دارم. پنچری ذهنی داری؟ ذهنی. خیر ان شاء الله بفرمایید. من صحبت بکنم میون صحبت آقای نورایی. به نظرم چهاره شهروند یه چه شما پنج آقای شماره پنج مری میشه یه همچین پاشن گردنت بگیرن یعنی چی؟ به نظر من پنج مشکوک سه و دو به نظرم بهشون هفتم مافیاه. من با شما دوتا فعلا بازی میکنم. من دوتا شهروند دارم خودم هم شما سه تا شهروند راحت بازی میکنیم بین صحبت های من ها؟ ببخشید باش مثال از میکنم باشه با اعلام من شب میشه و شهر به خواب میره. رئیس مافیا از خواب بیدار شد. ناتو شیاد معرفی میکنم رئیس مافیا ناتو شیاد. ببینم این گروه مافیایی چجوری قراره شهر رو به هم بریزه. چه کاریه شب بخوابید دیگه، من تو روزم دلم میخواد بخوابم. گروه مافیا بخوابن. محقق بخوابه. کارگاه بخوابه. پزشک بخوابه. پاسپورت بخوابه. و روی تن شهرمون بخوابه. فقط خوشحالی که نمیمیری؟ اما آخرش میمیرم. با اعلام من روز میشه و شهر بیدار. به من مافیا نگفتی تو بازی، چرا از هفت میخوای که به من نگی شهروند؟ چه مشکلی با من داری؟ تو باید موضع خود در مورد من مشخص باشه که به اون بگی چرا به این میگی شهروند. دیگه اون مافیا ترسویی بوده. تو مشکوکی از نظر شما رو تو ذهنت خیلی گیره اینجا. اینا بین ندارن که تو میگی اینجا باید بگی بین. هنوز شماره دو در مورد شماره سه نظر نده. تو شماره نهی ذهن تو اینجا قفل کردی و میگی چرا یه سری به من گفتن شهروند. تو بعد از اون یه سری از مافیا پیدا میکنی. تو مشکوکی شش مشکوکی هفت شیشو گردن بگیری. من آقای شماره هفت صحبت‌های شماره یک به نظر شهروندی بوده، پس چرا دو دیگه به نظر مافیا است؟ همون صحبت‌ها رو کردی دیگه. تو دوست داری اون فرار صحبت تو رو بشه تو دند عقب بگیره ولی دو به نظر مافیا است. حالا بخیر خیلی تحت فشار نمیذارم. من آقای شماره هشت داخل نوبتت که هیچ مافیا نشه ولی تو شماره ده گفت به نظرم پنج مافیا است، گفتی عدم تایید. خب اگر اون شهروند باشه داخل نوبتت میگفتی شهروند یا تارگت باشه. متشکرم. می‌ذاری حرف بزنی. خیلی سرعتی هستی. علی به من برگرد. بفرمایید. وینش علی دریان به نظرت نباید توی معارف مهدی یا گردن میگرفتی؟ کی؟ گفته من شهروندم برچی نه؟ پس ذهنت قفله روی دو و سه توی روز معارفه؟ علی دریان به نظر مافیا است، مگه تو این چالشت خیلی حرفای عجیب غریبی بزنی؟ عرفان استدلال شماره یک درست بود، تو باید اعلام موضع میکردی نسبت به شماره یک، بعد به اون خورده میگرفتی چرا بهش میگی شهروند؟ شماره دو؟
اجازه بده من نگرانم. خوبه این واقعا؟ زیاد جالب احتیاج نیستاره. به چیزی داری من بگم تهیه کنن بیارن خدمت یه خورده؟ پول خیلی زیاد. پول خیلی، اونو که خب هممون احتیاج نداریم. داریم. آرزو میکنم که خیلی زودتر حقوق شما رو بدن. دوستان حقوقای عقب مونده رو زودتر پرداخت کنید، دارین نزدیک میشیم به عید. الان البته زمان پخش نزدیک نیست، دوریم. الان داریم نزدیک میشیم. چی میگه این راویه؟ دیوونه شده. بفرمایید، خواهش میکنم. آقای نورایی هم خوشحالا اونجا وایستاده، خیلی سر خوشه. تموم شدم من. بفرم. شماره دو به نظرم امتیاز داره، میتونید بهش اتهام بزنید. مهدی دادانگه چالش امروز شماره 6 رو از بازی حذف کن، منو از سر معرفت حذف کن. کی مافیاست؟ کی مافیاست مهدی دادانگه؟ نظرم شماره دو از نظرم قطع به یقین مافیاست. فعلا کاری به کسی دیگه ای نداره. متشکرم، بفرمایید. شماره 8 رو بشنو. یه لحظه گوش کن، شماره 6 که به نظر من مافیاست. شماره 6 یکه که تو هفت مافیا داری قربونت برم. آره؟ یکی داره با این دیالوگ میکنه که به تو تارگت بزنه. یک چیه؟ من خیلی عذرخواهی میکنم وسط صحبتتون. بیستید و صحبت. من از شما مرزم. شماره یکی چیه؟ تو اول باید درباره شماره یکی صحبت میکردی، بعد میرسیدی به این. یک داره با این دیالوگ میکنه که تو رو بکنه بیرون. یک چیه؟ شش قطع به یقین مافیای بازیه. قطع به یقین. بنظرم من رئیس مافیا نباید انقدر سری خودش رو وارد جنگ میکرده. چون مافیایی که هنوز اتهام نخورده بودش که. و این وظیفه تو هم نیست به عنوان رئیس مافیا. بفرمایید. گوش کنید بچه های لسه. مهدی دودانگی بنا من شهروندم دیگه، دیروز 3 تا تارگت خوردم. اگه مافیا بود یه تارگت به من میزد، نمیتونی اتهام به من میزد، نمیتونی به یکی اگه حذف کنه شما دوتا رو هیچی نداره. شماره 10 چرا 5 مافیا داری وقتی بین دوت بین من و مثلا شماره 2 مافیا داری؟ این که منو قطعی مافیا خونده، مافیاش نباید تو میداشتی. به نظرم 10 مشکوکه. شماره 4 من به شهروند تو تارگت نزنم، این یکی شهروند بود. از نظر چرا شهروند بوده؟ بازم گفتم برایم میگیرم، چرا من تارگت زدی؟ شماره 4 هم مشکوکه. شماره 8 بود افسرده بودی، الان چی شد؟ بیوت جو گرفتت، چه اتفاقی افتاد؟ 8 10 بفرمایید نفر بعد شیشه صحبت کنه. این آقای شماره 8 معرفی که شماره 10 صحبت کرد گفت به نظرم شماره 5 مافیاس، گفتی عدم تایید باشم خدافظی کردی. الان چالش اول میگیری میگی به نظرت من قطع به یقین مافیاس، چون در مورد شماره 1 اظهار نظری نکردم. وقتی در مورد اظهار نظر نمی کنم، یعنی به نظرم شهرمند اگه مافیا باشه راحت میگم به نظرم مافیاس. به خاطر این من مافیام، به قطعیت مافیام رسیدی. متشکرم. یا علی سایت همینجاست، طرف بازی همینجاست. شماره 6 شماره 8 شماره 6 شماره 8 برو عمرت کوتاه. شماره 8 اگه بخوام به کسی رای بدم امروز که به تو رای میدم. آره شماره 6 شماره 8 دیروز اتهامی نداره تو بازی، چالش گرفته مثلا به تو اتهام بزنه. نه آقا تو که نداره، من مافیایی راست میگم. مسیر بازی تو یکه، تو فقط باید یکو گردن بگیری. یک هیچی از درآمد معرفه نداشته، یه کسایی که اتهام خوردن کاری نداشته، گفته 7 6 7 6 گردن میگیره. تو داری 8 تا تارگت میذاری، اینجا رو تارگت میذاری، دیوار رو تارگت میذاری، کجا رو داری میذاری؟ 6 قطعه به یقین مافیا بازی. آقا حسین من چالشام میدم، بفرمایید شماره 8 بعد من صحبت کنه. بتونست ببین تو خودت هم این یه چالش گرفته همون حرفو زدی. اون چالش نمیگرفت تو چه برندی داشتی علی ایدری؟ تو چه برندی داشتی داداش علی ایدری؟ شماره چند؟ شماره 9 به نظر من مافیا. شماره 10 من روز 1 4 شهروند کردم، 1 شهروند کردم. تو هم دقیقاً همین دوتا رو شهروند داشتی. برای چی من مافیاتم؟ برای چی من مافیاتم؟ شماره 3 تو اونو شهروند داری، مسیرت 9 به 9 برش تارگت نمیزنی. من میخوام مسیرمو برم، میخواستیم با ماشین بریم، ماشینمون هم نتونستیم عوض کنیم. ببین قربونت برم الهی، یعنی که دهی صحبت نکردم. من دهی صحبت کنه دقیقاً اصلا من خیلی بهش مشکوکم، ولی من با استدلال درست به تو دارم تارگت میزنم. تو یکی تو هفت مافیا داری قربونت برم، یکی با هفته داره دیالوگ میکنه میگه باید شیشه گردن بگیری. یک چیه برای تو؟ متشکرم. من چالش میدم به آقای شماره 1 برمیگردم. بفرمایید. ببین داداش، تو که به من دیروز گفته بودی شهروند، گفته بودی من یکو خیلی شهروند دارم، الان تو روند بازی چرا میخوای که اون بیاد منو گردن بگیره؟ من که تو میگی که تو شماره 1 چه معرفه نفهمیده. من که تنها مسیرم تارگتم 6 و 9 بوده. آقا شماره 9 مافیاست، تو هم من چالش می‌خواستی، از این چالش گرفتی، فقط در مورد این صحبت کردی. متشکرم. شماره 9 تارگتم نمیخوای، شماره 9 باید این بازی بریم. شماره 9 مافیاست. ببین شماره 4 تو معرفه مگه نگفتی به نظرم شماره 1 شهروند بازی و دیگه بقیه صحبتات تو یادم نمیاد. امروز من انتظار داری که مسیرم به شهروند تو بخوره؟ من به هر دلیلی مسیرم به شهروند تو میخوره، ولی به شهروند اتهام نزدم. چرا قطع به یقین مافیایی بازیم؟ ببین آقای شماره 8 چی میگه؟ میگی شماره 10 صحبت بکنه به قطعیت مافیاش میرسم. تو معارفه به مافیاش رسیدی، همونجا باش خدافظی کردی. چرا چالش نمیگیری در موردش صحبت کنی؟ معارفه شماره 10 صحبت کرد، گفت به نظرم شماره 5 مشکوک بازی، گفتی عدم تایید، همونجا باش خدافظی کردی. چالش میگیری منو زرت منو تولید کرده؟ ببین شماره های 4 و 8 بینش قطع به یقین مافیا نیست. به نظرت این عکس عمل شهروندیه؟
بفرمایید. برای شماره 4 بعد من صحبت کنه. ببین بچه ها، نه ببین آکون، ذهن تو اگه ذهن شهروندی بود شماره 1 تارگت فیلینگی داشته. من دیگه تارگت فیلینگی ببخشید، تارگت نه اتهام شانسی داشته شماره 7. بعد امروز من پاشدم صحبت کردم ترن روز یکم و معارفم و بعد پاشده با من دیالوگ کرده داره به تو تارگت میزنه، میگه اگه من شهروندم با تو رو گردم بگیرم، تو پوزیشن شهروندی با شاید یه مسیر دیا حداقل به اون مسیر بده، یا مسیر بخوره. شماره 7 اختار، ببخشید من برای اصرار بر اجازه آقا من دارم حرف میزنم، دو تا کلمه بزنید من درست حرف بزنم. قبلیه رو که دیدین چی شد. اختار بابت اصرار از کلمات انگلیسی بیش از حد لطفا رعایت کنید. خوشحال میشم که اخراج انضباطی نکنم کسی رو. بفرمایید. خواهش میکنم. پدرام امروز خیلی ناراحت بودا. چرا؟ ماشین میخواست بگیره پیدا نکرده بود. فامیل ماله یه ماشین داره، برم بهش بگم. آره آه. برو ببین چی میگه. ببینم ورش داره، خیلی خوبه ورش. بفرمایید. ببین آقا بین 6 تا 8 که دیگه مافیا هست، من مطمئنم تو این بازی. شما جنگتون ادامه بدید با هم دیگه. من 8 تا من شهروندم تو این بازی. شما رو 5 انقدر امروز یوهویی آف نه اومدی پایین. دیروز داشتی اینو گردن میگرفتی، شما رسته گفتی یه دونه مافیا داره، اما هم موزه پایین داری به 10 یه دونه اخبار همینجوری میدی. شماره 6 رو میگی که مثلا 7-1 بهش تارگت زدم با شما کاری نداشته، گفته 8 مافیا خفک شهروندیشه. اگه تو شهروندی به شما تارگت نظر با یکی دیگه سایت گرفته، برای چی بهش میگی مافیا 7؟ رضا برای چی تو داری بهش میگی مافیا؟ ببین تو مگه نمیگی من 6 رو شهروند دارم؟ برای چی میگی بین این دو تا سایده اونو شهروند داری؟ پاشو اونو قطعی بکن بیرون. شماره 4 مافیاست. این صحبتت اصلا دوست نداشتم. بین ما من و شهروند داری یه مسیر داری 6 دیگه. ببین قربونت برم الهی، دولت بگردم، ما داریم سر تو داریم جنگ میکنیم، تو بعد میای ساعت شماره 9 تو باید اظهار نظر اینجا داشته باشی، ما الان سر تو داریم دعوا میکنیم. مگه میشه همچین چیزی؟ من دارم سر نو سر تو که دیالوگ داشتی، به این گفتی اونو گردم بگی داریم دعوا میکنیم، تو یه جای دیگه نو داری نظر میدی، ما بین ما بعد نظر بدی. متشکرم. نفر بعد نظر 4 هم میتونه مشکوک باشه. آدمای افسرده وقتی عصبی میشن خیلی آدمای خطرناکی میشن. شماره 2 صحبت بفرمایید. پدرام چته؟ خیلی امرو ناراحتی ها. نه دیگه مگه بر ماشینه نیست؟ ماشینه که ولش کن دیگه. چرا؟ شد دیگه. چرا من یه دونه آشنا دارم. آشنا داری؟ آره. جدی؟ آره. این واقعا میتونه آخرین آشنایی آره؟ زیاد به من گفتن. نه این خیالت راحت، الان زنگ زدم دیدم داره هنوز. جدی؟ آره. قول میدی؟ دمت گرم. آره داداش. اگه این میشه که اصلا من نبینم اینجوری باشی. اصلا من با دمت گرم ماچت کنم. اینجا ماچت کنم. باریکلا. علی حیدریان اگه مافیایی داری اینجوری باگ میدی من اصلا متوجه نمیشم. و تو میگه بیدار شدیم دست واسه چالش نگرفتی بالا، میگه نمیخواستی استدلال این نفر بعد تو بیاری، بعد من هم به تو چالش دادم استدلال خودم رو میاری، بعد اونجا مافیا داری یه شماره 9 کاری به اون دعوا نداره داره اینجا اتهام میزنه. بفرمایید. خواهش ذهنتون تولید نمیکنه شماره 9 بفرمایید. خواهش برام یار متصور شما هیچ دادن که چرا من اتهام میزنی یاری برام نداری. شماره 4 از نظر تیار منه. شماره 4 داره میگه بین جنگ 8 و 6 مافیا نشسته. 6 که به من اتهامی نداره، 8 هم داره به من میگه شهروند مهدی دادانگه خیلی مسیر داری ده برسی به من، نهایتا باید با تیم بیاید بتونید منو بکنید بیرون. استدلال 10 نفر بعد تو چالش شما نه خیلی استدلال 10 تو ترن معارفه بیارم مستقلا قربونت بشم، باید برسی به شهروندی منو چالش چالش اصلا نیستم. من فکر کنم یه جای دیگه ام آقا امروز. من عذر میخوام واقعا ازت معذرت میخوام. از ابتدای چالشتون بفرمایید. آقا لحاظ کنین زمانشون رو. بفرمایید. قربونت بشم استدلال معارفه ترن نوبت صحبتتو بخوام بیارم، مستقلا باید تو نوبت صحبت ترن معارفت باید میرسی به شهروندی منو هفت که بری تو شکم ده. کارت از نظر من کار مشکوکیه. مثلا بین 10 و 5 به نظرم مافیا نشسته. بین 6 و 8 به نظرم مافیا نشسته. سومیه نمیدونم کدش. قربونت بشم چرا الان عدم تایید نشون میدی؟ بفرمایید. حل شد بالاخره. یه افسردگی چی بابا بریم بازی کنیم حال کنی. احبا. عجب بازی قشنگی ها. نوعی نورایی چقدر بیحاله. انگاه افسرده است. از صحبت بکنم. من چالش رو دادم به شما که پاشی من رو بکوبی. نشته چیه؟ آقای شماره 5 این صحبت روز اول نداشته. روز دوم شما پاشدی به نظر من شهروندم، چهارم شهروند دیگه، پاشو سه رو گردن بگیر.
تو یه تارگت مشخص داری، 5 تا قطعی مافیا، 7 روز همتون داشتین تارگت رو امروز یه بغلش رد نشه. پس هفتم میتونه مافیا باشه. مافیا سوم من ندارم هنوز. بین میتونم بعدش بگم بین 2 و 9 یا بفرمایید خواهش میکنم. ولی 7 و 5 به نظرم مافیا. رای گیری میکنیم، رای گیری برای شماره 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 بیستید و شماره 10 بفرمایید بشینید. کیا رای دادن به من؟ ببینم 1, 2, 3 یه تأخیری هم داشت. تو که ندادی صحبت پنج نباشه. کیا رای دادن؟ 10 و 9 و شماره 2. ببین آقا 9 و 2 خودشون توی دقیقه درگیری با هم بودن، دو تایشون با هم رای دادن به یه نفر. پس خیلی منطقیه که رای بدید به شماره 5. این طرف بازی هم درمیه. قربونت برم آقای حسین، من به شما رأی ندادم. من هیچ نه به جنگ شما کارشان، نه به شماره 6 معذرت، نه به شماره 8 رأی دادم، به هیچ کس نه، یه دونه رأی دادم به شماره 5. تو بازی 2-9 با هم درگیری بودم، ولی به یه جایی به شهروندی شماره 9 رسیدم دیگه خیال راحت، دیگه شماره 5 رو گردن گرفتن، دیگه مطمئن شدم تو بازی مافیاست، دیگه خیال راحت بهش رأی 1 دادم. چون از نظر من شماره 5 بازی از روز معارفه به روز کاملا متفاوت. خیلی متشکرم، اجازه بدید من اختار بابت رعایت نکردن زمان. شماره 4 من معذرت میخوام، من بعد میگفتم که نمیدونم چرا اینجوری شدم، واقعا بعد میگفتم که شماره 4 دفاع کنید لطفا. قبلش هم بعد میگفتم که دوستان حق هیچ گونه عکس العملی در دفاع ندارید. حالا فکر میکنیم هممون با هم که من اینا رو گفتم، مشکلی که پیشتیم من یه خورده به هم ریختگی دارم دوستان، شما بهش میگین کلاپس، فروپاشی درونی. الان من دوچارم، عذرخواهی میکنم از تک تکتون، مخصوصا آقایونی که افسردگی دارن. ببخشید من. آقا چی میگی؟ تو چی میگی؟ حرف نزن، من هیچ نمیگم که. گروه محترم داوری، من که نیستم، شما حواستون باشه. شماره چند بود آقا دفاع بعدی؟ آقای نورایی چرا اینجوری شده؟ چقدر آدم ها عجیب افسرده شدن. و با خوشحال باشید، همه چی خوبه، زندگی خوبه، ماشین داره میاد. جند؟ بله. شماره 5 بیستید و از خودتون دفاع کنید. من سرم دو تا تارگت خوردم اومدم دفاعیه. اصلا جنگ بین دو، الان 9-6 شده آقای مهدی. اصلا 9 میتونه شهروند، ذهن تو شهروندیه. 10 تا تارگت خوری داخل دفاعی نیومدی. من که هیچی تارگت نخوردم داخل دفاعی اومدم. من قطعی مافیام، من که قطعی شهروندم. شهروندی به من رأی نمیدی ها، این مثل بازی قبل نکن، من شهروندم. چی می تو کل بازی نسبت به روزی یک تغییر کرد، تو یک و روزی یک شهروند باشی. الان میگی یکی یک گردن بگیره. 4 به نظر مافیاه، من شهروندم، به من رأی ندید بچه. متشکرم آقایون، بیستید، شما به هم حق رأی ندارید. رأی گیری مجدد برای شماره 5. خودم میدونستم، میخواستم شما ببینم حواستون هست یا. رأی گیری مجدد برای شماره 4, 5 بفهمید بشین. با اعلام من شب میشه و شهر به خواب میره. بله بله، صادقی هستم. جانم متاسفانه ماشین گرون شد، نمیتونیم بهتون ماشین بدیم. آقای صادقی من شرمندم. آقای صادقی ماشین گرون شد. آقای صادقی کاری نداریم اما شما همون دوست آقای بنی اسدی هستین. ایشالا درست میشه آقای صادقی. خدا نگهدار آقای صادقی. محقق تحقیقاتتو شروع کن. بخوابه. گروه مافیا از خواب بیدار شدن. گروه مافیا بخوابن. رفقا دیدی چی شد؟ محقق تحقیقاتشون رو شماره 5 انجام داده، مافیا هم شماره 10 رو زدن. یعنی اگه دکتر شماره 10 رو نجات نده،
روز که شد 10:05 با هم دیگه بازی میرم بیرون. این قسمت خداحافظ شیاد. شیاد نظرت به کارگاه نزدیک شدی؟ بخوابه کارگاه. بخوابه پزشک. بخوابه باسپورس. بخوابه با اعلام من روز میشه و شهر بیدار. دوستان یه دقیقه به من گوش میدین با دقت، بدون هیچ تاکید میکنم، بدون هیچ عکس العملی، کسی که اسمش رو شمارش رو میخونم شهرمون رو ترک میکنم. بدون ببینید استرس توی چشم ستا مافیا عیانه. شماره های ده و پنج پشت صحنه همراه باشید لطفا. روز اول که خیلی خوب بود، دوتا مافیا رو اتهام زده بودم، به یکشون هم مشکوک بودم، به یکی دیگرشون یعنی سومیه، ولی خب یکشون هم بستم و به خودم بردم دیگه. بیاد آقا بیاد، یکی بیاد این بر بایسته دیگه آقا. محقق بودی؟ بله. به این بستی؟ رفیقم بودم. به رفیقت بستی؟ ما همشه به رفیقم بودم. ناراحت شدی؟ خیلی. همه ناراحت هم شد. تو خوشحالی بریم مثل اینکه بازی دیگه. خیلی عجیبه خوش. این شهروند محقق بسته به این اومدن بیرون این ناراحت این خوشحال. من دوست داشتم حامد مافیا باشه. دنیا جای عجیبی شده. من دوست داشتم حامد مافیا باشه. من میدونستم آخه نوه بازپورت این دنیا دیگه به درد نمیخور اصلا. دیگه به درد نمیخور. من میدونستم نوه بازپورت من اینو میاره بازپورت. حالا فرض کن میابود. فرض کن چی میشه. من میرفت. که چی یه درست بایست آخ گوشیم زن. برید شما برید. جانم. بفرمایید. بله بفرمایید. بله گفتی نشد دیگه. خوب ایسادوی بفرمایید. الان سایت باز شده برای فروش خودرو. دست داریم بین 2 میلیون میخوام قرعه کشی کنیم. بین 2 میلیون نفر؟ بله بله. 10 تا پراید داریم میخوام بین 2 میلیون نفر قرعه کشی کنیم. 10 تا پراید بین 2 میلیون نفر؟ بله بله بله. آره. شما شانس های مهم هستید ایشالا که برنده گفتم بینید تو سایت ثبت کنم بکنید. آشتادوی جانم جانم شیرینی ما یاد کنید داداش. آقا شیرینی 10 نفر بین 2 میلیون نفر شیرینی داره؟ چالش هم برای شما برای 4 بعد من ساعت کنه میکوبونمتون به هم دیگه میکوب. آیا شما برای 3 از داره شما برای 4 قطعه به یقین مافیا بود؟ یه دونه مافیا گردن گرفت بود. بس فقط دنده میدید بین ساید شماره طرف. های 8 و 6 طرف شماره های 8 و 6 با نهایت احترام جفتشون رو بیارین داخل دفاعیه ببینیم صحبت چی دارن بگیم. امروز یه دونه رای میدین آقای حسین شماره 3. برای چی من رای 2 دادی استاد؟ برای چی به من رای 2 دادی؟ من تو روز یک استاد من تو ذهنیت تو باید یار تو میبودم تو دفاع توی روز یک. من روز معارفه تو رو گردن گرفتم در روز یک بود تو کاری نداشتم. این پنجره دیدی روز یک روز معارفه تو رو گردن گرفت روز یک تو رو کاری نداشت. موزه شما متشکرم. به همین استدلال گرفتمش. خدا بفهم... بیزای شوارسته خدا بفهم نفر بعد صحبت کن. اول من صحبت کنم. آره ببین نگاه کن به نظر من که شماره 10 محقق بازی بوده پس شماره 5 مافیای بازی بوده. حالا اطلاع رو میزنیم بر اساس اینکه شماره 5 مافیه بود. چون اگه شماره 5 موقع بزرگ اصلا شات کشته شب نمیشد. ببین شماره 1 تو اونجا درباره رو گرفتی گفتی شماره 5 که مشخص شهروند بازیه میخوام شماره 9 اعطا کنم. شماره 9 به نظرم به مافیه بازی رفت. بفرمایید نفر بعد. مافیه هم حمایت کرد. چیکار کنیم حالا؟ نه یه لحظه گوش کن. تو دیگه اصلا به من تارگت نزن. اتهام نزن منم به تو کاری ندارم. ما جفتمون قطعی شهروندیم. تو مسیر داری دیگه بین 1 و 2. تو معتقدی 5 مافیایی بازی بوده او کاور کرده گفته 9 قطعی مافیایی بازیه. تو باید مسیرت برسه به 1 دیگه. میگی بین ما با هم آشتی کردیم. حالا چیکار کنیم؟ امروز مسیر داری 1 یا 2
کدوماش این با تو رأی داده به شامل شار. بفرمایید شماره دو بفرمایید. من صحبت کنم اول. اگه بگیریم اون محقق بوده این مافیا بوده، پس قطع اینجا دیگه طرف بازی است، چون یه یار تو دفاعیه بوده با یک شهرمند یا یه مجهول. پس بیان اینجا امروز ساید طرف باز کنی بین یک وسط، قطع این مافیا هست بر فرض شهروندی مهدی. خیلی متشکرم. نفر بعد. آره به نظرم ببین آکن بین یک و شماره سه طرف هستش. شما این آکن شماره دو و نه دیروز با هم رأی یک دادن به پنج، این دوتا تو دوتا طرف متفاوت بودن با هم رأی دادن، تو اینا یه دونه اگرم مافیا بود رأی یک نمیداد به پنج، پس من به نظرم دو و نه شهروندن. همون بین سه و یک دنبال مافیا بگردید امروز. متشکرم. نفر بعد. چالش. من میخوام شماره یک وارد بازی شه. بفهم شماره یک. ببین آقا من شهروندم، همتون تو طول بازی من گفتید شهروند، من یه دونه رأی یکم نداشتم، تو به من گفتید معرفه شهروند، من برگشتم به تو گفتم مافیا. امکان نداره یار من دربارش بده من بگم این که مشخص شهروند. اگه میگید پنج مافیا بوده من هیچ جوره باهاش یار نمیشم. متشکرم. نفر بعد. سر میخوای روند بازی بکنی بیرون، بکن بیرون، چون من رأی شهروندی به تو بودم. ببین نگاه کن، یعنی تو میخوای فکر بکنی شماره پنج محقق بازی بوده کشته شب شده با اینکه دو رأیم آورده ها. عجیب حرف میزنی. حالا اینجا که شهروندی شماره 4 رسیدی باش دیگه، نمیخواد اصلا شهروندی خودو بره، فقط شماره 3 رو گرم بگیر، چون خودت شماره 3 فقط رأی دادی به شماره 4 توی دادگاهی که یک به اصطلاح شهروند و یک مافیا بوده، بعد آخه رأی شهروندی مافیا باشه دیگه. ای خوشم بگو 3 به نظرم مافیا است. ببین نگاه کن، شماره 5 دیروز با 4 رأی یک اومد داخل دادگاه، خودم یادم شماره 10 شماره 9 شماره 2 اون یکی رو یادم نمیاد کی بود، شماره 4 بوده. پس اگه شماره 4 هم بوده دیگه همین میشه که شهروندی به امرای خودم. بین شماره 1 و 3 یه دونه مافیا نیست اینجا، به نظرم یه دونه مافیا نیست. روند بازی تو بشه پیداش میکنم. چند دقیقه است داره حرف میزنه. چالش هم برای شماره اجازه بدید. به صدای زنگ لطفا. چند بار زنگ زدی؟ فقط 4 بار من از خواب بریدم. لطفا 43 ثانیه صحبت. اخطار جدی آقا بابت رعایت نکردن زمان. نفر بعد. آی مهدی شما که شماره 5 رأی 1 دادی. همراه با شماره دو من ده فعلا که نمیذارم از بغل اینا رد بشید. اینا که از نظرم فعلا شهروندن. یک مثلا دیروز به من اتهام میزده، سه دیروز به من مسیر میداده که برسم به شماره 4. اینا غیر منطقیه به نظرم. متشکرم. آقای شماره نه، اصلا همه اینا رو رها کن. دیروز آقای حسین معتقد بوده من قطعی مافیای بازی هم، در حالی که داشتم مافیایی رو تارگت میکردم که جفتمون یک عکس العمل در قبال آقای شماره 3 داشتیم. من دیروزش آقای شماره 3 رو گردن گرفتم، آقای شماره 5 هم آقای شماره 3 رو گردن گرفت. من دیروز داشتم مافیای بازی رو اتهام میزدم، آقای شماره 3 ترجیح داد که من رو اتهام بزنه، من رو گردن بگیره به مافیای بازی رنده. پس اگر شهروندی به داره من رو خدا نگهدار. وقتی شماره 5 روند بازی خارج شد، اگر میذاشتم روی اینکه شماره 5 مافیای بازی باشه، باید دیگه بین 7 و 8 و 3 دو تا مافیا میبودش، ولی شماره 10 اگر قرار بود مافیا باشه هیچ زنجیره مافیایی براش نداشتم، پس 5 مافیا بود. یه لحظه گوش کن ببین، 3 دیروز داشت به من خارج از بازی مسیر میداد تو شهروندی ها. به نظر من 3 نمیتونه ما. ببین یک دو روزه روز معارفه بازی یه نفر مشکوک داشته به نام شماره 7، بعد فردا آشتی کرده به شماره 7 که تو دور گردن بگیره، درسته؟ بعد تو جریان بازیش هم با تو به قول معروف چیز داشته، چالش بوده، شماره 5 هم قابل کرده و امروز خروجی سالم به نظر من شماره 1 حمایت کرد. آقای نورایی هم خیلی حالش بده، برم یه آب قندی قرصی چیزی بهش بدم بخور. نفر بعد. خب من که شهروندم، ببین مت اگه تو مافیا گرفتی روزه یک واسه من مشغولیم، استدلالاتم آوردم. خب الان شهروند بودی به منم میگفتی 5 مافیاست، ولی من مافیاش نداشتم. نه که شهروند گفت اصلا 5 بره بیرون ساید طرف بازی در بیاد. تو دیروز 6 و 8 که با هم گرشن میجنگیدن با هم به تو رأی دادن، اینا داشتن با هم دیگه ساید میگرفتن با هم به تو رأی دادن. الان دیالاست وایس بشین. چی شد؟ قرصم آوردم دبله. خب میشه قطع کنید برنامه رو. شما اینجا چیکار میکنید؟ آب قند آوردم براتون. منم حالم خوب نبود، دیدم شما هم حالتون خوب نیست. تو هم حالت خوب نیست؟ گفتم دست اصلا دیگه دنیا ارزش زندگی کردن به نظرم دیگه دنیا جای زندگی کردن نیست. تو چرا حالت خوب نیست؟ چرا خوب باشه؟ یه هم میزدی اینو. خب حالا من اینو با چی هم بزنم؟ با انگشت. نمتادیم آه برو ولم کن. من خوبم.
متشکرم. فکر کن شما به من قرص بدی من قرص بخورم. برو آقا. آب آشام میدن. نمیخوام. خیلی متشکرم. بفرمایید خواهش می‌کنم. دست شما هم درد نکنه. بفرمایید. آب پرتقال. نداریم. بفرمایید آقا. دوباره برم. کجا؟ ترنمو. بذار من برم. خاطره میشه بچه این بازی براتون خاطره میشه. یعنی خودم یه تنه بازیتونو عالی کرد. مهیج کردم متوجه. بفهم از ابتدای صحبتتون گوش کنید بچه‌ها، من شهروندم، تو اگه منو مافیا داری یه روز به من فضا بده بهم نگو مافیا چون من شهروندم. خب یه مافیا تو دفاع بوده دیگه، پس غالبا باید به توی شهروند مافیا رای داده بشه. من میدونم شهروندم، پس یک مافیاست چون مافیا تو دفاعی بوده، امکان نداره تو شهروند باشی مافیا اصلا به تو رای نده، پس یک مافیاست. بین 6 و 8 که داشتن با هم ساید میتن ولی به تو رای دادن، یه دونه مافیا نشسته فکر میکنم 8 باشه. بین دو هم که شهرونده، هفتم فکر کنم رضا هم میتونه مشغول شه، ولی بین الان یکو بدید بیرون میخونه. متشکرم. نفر بعد میرسی به شهروندی من. خیلی راحته. خیلی راحته. من برمیگردم به شماره 7. ببین مهدی یه لحظه فکر کن رأی کات کیا بودن. رأی کای تو کی لبازیان. این دوتا با هم نمیتونن مافیا باشن، یارشون دفاع باشه کشیده باشن زیر شهرونده. پس بین این دوتا یه دونه مافیاست، تو عدم مداخله های روزی که رأی گیری هم یه دونه مافیاست که احتمالاً رئیس مافیا اونجا نشسته. از نظر من اونجا یه دونه مافیاست، یه دونه مافیا هم بین این دوتا. پس بیاین امروز استاندارد بازی کنین، 3 بیاد دفاعی، 1 بیاد دفاعی. وقتی به شهروندی شماره 4 رسیدی بفرمایید نفر بعد. فرید داشتی به من اتهام می‌زدی یا وا؟ نه تر شهروند آقای شماره 2، تو الان رسیدی به شهروندی خودت به شماره 9. اینجا من به شما چالش دادم، خودم فکت آوردم، گفتم شما دوتا با هم استدلال. خودم این استدلال رو بودم، گفتم شما دوتا با هم دیگه توی جنگ بودید، با هم رای دادید به یک مافیا، پس اگه بینتون یه دونه مافیا هم بود این کارو نمی‌کرد. پس من نمی‌تونم بگم مافیا، من گفتم شما دوتا با هم دیگه شهروندید، بین یکی از یارام و شهرونده ساید بگیرید. بفرمایید خواهش می‌کنم. چرا باید این کارو بکنم؟ چالشم برای شماره 6 برمیگردونم صحبت کنم. الان صحبت کنم. اوکی. ببین ناکن، دیروز آقای شماره 5 داخل نه باشون بودم. بفرمایید. دیروز آقای شماره 5 داخل دادگاه بود، دو رأی خروج آورد شماره 10 و 9. ده که به نظرم شما بوده، 9 هم که الان میخوام بگیرم شهروند. دیروز دو نفر فشار روی شماره 9 میذاشتن، یکی شماره 1 یکی شماره 2، که شماره 2 مافیا بازی رأی 4 بیاد بالا، پس شماره 1 یک اشتباه داشت، شهروند بازی 2 یه مافیا رو حمایت کرد. دادگاه مرکزی 1 و 3 بازپرسی هم فردا اینجا باشه. بفرمایید روال. ببین آقا من شهروندم، یه بار دیگه بهتون میگم، شما هیچ کدومتون دیروز به من اتهام نزده بودید. من موزم اونجوری نبوده که بخوام خودمو بیارم الان مزنه اتهام. با ذهن شما بازی میکنی، 5 مافیا بوده. خب شماره 5 روز معارفه گفته 7 و 9، شما اگه مافیایید منو گردن بگیرید، انقدر مافیایید. به نظرش چرا پس 7 ول کرده اومده سراغ تو بعدش روز 2 بازی بعد معارفه؟ 7 مشکوکه آقا. از نظر من 3 رو به شماره 4 خودشو کشت که آقای شماره 3 من رأی نده، باز تو رأی 2 رو کشیدی زیرش. به نظرم اینجا یه اکتی بوده که تو این کار کردی. پس 3 رو سراغ رأی گیری، 7 هم مافیاست. رأی گیری برای شماره 9 بیستید. 8 7 6 4 بیستید، 3 2 1. دو نفر از خودشون دفاع میکنن، شماره های 3 و 1. یک نفر راجب شما یک باید بگه، متشکرم. یک نفر راجب 3 باید بگه اول، درسته؟ من بذار بگم. بله بله اجازه بدیم به من. یک نفر راجع به شماره 3، شماره 2، یک نفر راجع به شماره 1، شماره 2. بفرمایید. ببینید از نظر من امروز با دست من بازی بیست کنید لطفا. از نظر من امروز با دست من بازی کنید، به شماره 1 رأی بدید. اون اصلا نمیتونستی تو هیچ دنیایی به اون بگی اون قطعی شهرونده، اون اصلا امتیاز شهروندی نداشت تو این بازی. نمیدونم چرا داشتی اون شهر یادشتی یارتو شهروند میکردی، یادشتی بد بازی میکردی. متشکرم. برو وصیت سالم هم کنه که شهروندی شما رو تو این بازی. استدلال بازی مافیا میگه که معمولا مافیا به یارش دربارش رو نمیده استاد تو توی بازی. این چیزیه که من توی بازی های مافیا معمول و روتینش اینه. به نظر من یک میتونه شهروند باشه، ولی بازپرسی حتما بین شماره 7 و 8 تو بازی بکنم، چون شماره 7 اصلا توی رأی‌گیری شرکت نکرد. شماره 3 بیستید و دفاع کنید. دوستان آقا اجازه بدید. گروه محترم داوری تشریف بیارید لطفا. بفرمایید بشینید. گروه محترم داوری تشریف بیارید. حق حرف زدن ندارید با هم.
به هیچ عنوان، هر چقدرم که من حال نداشته باشم. زمان دفاع، رأی گیری هیچی نیست. شماره 6 و 7 با هم دیگه صحبت کردن به وضوح. گفتیم دیگه قوانینو مگه نمیدونی؟ من صحبت نکردم. صحبت نکردی؟ پس چی میخوای بهم بگی؟ همه هم که صحبت نکرده اشتباه شده. هر دو عزیز با هم داشتن صحبت میکردن، من زمانی داشتم حالا به هر حال دیگه روبرو هم بودیم. یعنی شما صحبت کردی با ایشون؟ نباید صحبت. چی گفتی؟ گفتم که هر کدوم رفت اون یکی باید بیاد بازپرسی طبیعتاً. مگه میشه؟ داشتم با خودم حرف میزدم. داشتی با خود صحبت میکردی؟ بلند بلند اون دوتا یکی باید بره یکی شما صحبت کرد. تو سین کردی؟ من سین کرد به نظر من. فقط سین کرد جواب نداد. دو تا تیکشو جواب نداد. نه ولی تذکر جدی بدین لطفاً بهشون. حیفه. ببینین این همه وقت میذارین، تشریف میارین و بابت این چیزا حذف بشین. بچه من فقط میام رو صحنه به خاطر اخراج میام. آره هم انگلیسی زیاد صحبت میکنید هم خارجتان زیاد حرف میزنید. دیگه حواستون باشه. خارجت نوبت. دیگه صحبت نکنی. آیین رای باشه هر چی که شما. اختیار دارین. نظر گروه محترم داوری، من فقط انتقال میدم دیگه. هر چه شما سلام میدونید با اغماز لطفاً. بچه ها دیگه هیچی نبینیم دیگه، نکنید دیگه اشاره هم ببینید، بازی خودتون به هم میریزه. لطفاً توجه کنید به قوانین مسابقه. آقای صادقی گفتم ده. گروه محترم داوری، نگفتم آقای پدرام صادقی که میگم سین انگلیسی نیست. این حمید گفت منم که الان اصلا مغز ندارم. بفرمایید. سین که فارسیه درست. خیلی متشکرم. نمیرم من. آقا بیا برو بزن این بازی تماشا کن. منم حال ندارم. منم به خدا خیلی حالم خراب. بشین اینجا. گرفتار شدیم. شماره 1 بفرمایید دفاع کنید. من برم. این مونده دفاعش. نه. شماره 3 شما دارید. مش بیورم سین دیگه. شماره 3 دفاع کنید لطفاً. بچه امروز که من نباید خروش کنم. الان به نظر شما 4 شهروند، 2 نفر به شهروند رای دادن، میخواد از بین این 2 نفر یه نفر بیاد بیرون ساید بازی طرف بازی در بیاد دیگه. یک امروز باید بره بیرون. چرا؟ چون مافیا هم کاور کرده به توی شهروند قطعی هم دیروزش تارگت میزنه، گفت یه جای بازی به تو میرسم. پس امروز خروجی که یکه. بازپرسی فردا بین 7 و 8 بیاد، یه بازپرسی خیلی تمیزیه. منم شهروندم. کلا ذهنتون رو مشکوک من نکنید. شماره 1 ببین آقا یه لحظه شهروند بازی کن. شما رو یه لحظه منو گوش کن، از افسردگی در میای. این کارو کنی سودت مستقیم به محله. یه لحظه حرف منو گوش کن. من تا 4 روزم رأی دو نمیدادم، هیچ کمیتون من نمیگفتید مافیا. من همتون به من دیدید گفتید شهروند، یه دونه رأی کم نداشتم. آقا من جوگیر شدم داداش، زدم زیر بخت خوبم، اومدم تو جنگ با تو. خب امروز شماره 3 رو بکن بیرون، منو با 7 بیار تو بازپرسی. داداش تو که دیروز داشتی الان تو نوبت خودت فکت میوردی بین 6 و 8 مافیا. چی شده مافیا یه 7 اینو بکنید بیرون، منو با 7 برید تو بازپرسی. خواهش میکنم ازتون. شما به هم حق رأی ندارید. رأی گیری مجدد برای شماره 3. 1 بفهمید بشینید آقای. با اعلام من شب میشه و شهر به خواب میره. صحبت نباشه آقایون. گروه مافیا از خواب بیدار شن. نقشه امشبتون چیه؟ گروه مافیا بخوابن. مافیا این بازی دوبار میتونستن که توی شب شلیک کنن. یار که محقق رو زدن، یارشون رو بر، حالا هم که روی این تن رو زدن. چه وضعش آخر؟ شیاد بخوابه. کاراگاه مزنون امشب. بخوابه. پزشک بخوابه. بازپرس بخوابه. با اعلام من روز میشه و شهر بیدار. صادقی آقا میدونم برنده نشدم. اکبری هستم آقای صادقی. بله بفرمایید. بفرمایید آقای صادقی. تو سایت ثبت نام کردین شما؟ بله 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 ثبت نام کردم ولی برنده نشدم طبیعتا دیگه. همون خواستم خدمتتون عرض کنم آقای صادقی.
اکسابه ما 10 تا بیشتر نداشتیم، یه ظرفیت یه دونه باز شما برنده اون یه دونه شدید. خیلی خوش شانس نایسادقی. من برنده شدم؟ بله، ما 10 تا فروختیم، یه دونه دیگه اضافه داشتیم که من گذاشتیم تو وبسایت سری شما خورده به نام شما. اکسابه شیرینی ما یاد دارم. واقعا من برنده شدم. آقا دم شما گم. شیرینی چی آقا؟ من اصلا کل اینجا رو شیرینی میدم، کل اداره شما رو شیرینی میدم. بازپرس شهر ما دو نفر رو به من معرفی کرده، شماره های 7 و 1. شماره 1 20 ثانیه. بچه ها دستای شماره 7 رو دیدید؟ وقتی گفتش توی بازپرسی چجوری رفتش عقب، اصلا میخواست خونسردی خودش رو نشون بده. کی رای داد؟ 3 تا رای خروج هم میتونم ببینم؟ شهروند قطعی های بازی به من رای خروج ندادن. یه لحظه ذهنتون رو باز کنید، مگه نمیگی 9 قطعی شهروند من رای خروج نداده؟ 4 قطعی شهروند نیست به من رای خروج نداده. 7 تا از بازی بکنید می داشتم، نمیتونستی به جفتمون رای خروج بدی که جیلی خب طرف تو با کی در میمد تو جفتمون رای خروج دادی؟ من که از نظرم 3 مافیا است، ولی تو برو بیرون دیگه، نمیتونم بگم خودم برم بیرون. خیلی منطقیه، تو از نظرت 3 مافیا، من رای 2 کشیدم زیر یارم، دیدم رای نیورده، رای دادم به تو که ساید یارمو در بیارم، فردا یارمو بدم بیرون. بچکل آقا تو شهروندی که اصلا نباید به من اتهام بزنی، باید بگی 3 مافیا 3 یارد جای دیگه داره که رای ندادن دیروز بره بیرون. دیروز دست من اینجوری برای 3 بالا بوده، نرفتم 20 ثانیه دوم شماره 1 یارم در بیاد. من مافیا می چقدر دنیا قشنگ، رنگو ببین، رنگو ببین، رنگ دانای روشون نگاه کن ببین که این یار منه یا نه، اون که بهش رای دو دادم دیروز یار منه، یا اینی که به مافیا رای داده یار منه. تو هم نمیتونی برای من یار بذاری تو این بازی؟ کدومه که اینا که دیروز به من رای خروج نده یار منه ها؟ من با 3 با هم یاریم؟ آقا 3 که قطعی مافیاست، من خیلی شهروندم تو این بازی، رأی دعای دیروز من ببین، یه دونه شهروند قطعیتون به من دیروز رأی نده، یه دونه شهروند قطعیتون. 20 ثانیه دوم شماره 7 داشتم تو بازی. بفرمایید. تو الان میتونی اینجا برای من یار بذاری؟ مگه 3 رو قطعی مافیا نداری؟ نمیتونی بگی اون یار منه؟ من دیروز رأی دوم اینجوری برای 3 بالا بوده، نرفته به تو رأی دادم، طرف تو در بیاد به خونه شهروند، یارم فردا بره زیر فرش. و اصلا نباید به یارم رأی میدادم که فقط برای اون کشیدم زیر تو شهروند بری فوقش دیگه. چرا باید این کارو میکردم؟ متشکرم، زمانتون تموم شد. بفرمایید بشینید. بریم سراغ خواب نیمروزی، ماسکاتون رو بزنید آقایون. بازپرس در صورت تایید ادامه میدیم، در صورت عدم تایید ادامه نمیدیم. اینم اشتباه گفتم. متشکرم. به خواب دوستان برمیگردیم. روز میشه. رای گیری به اجبار، دو عزیز بایستید لطفاً، رایاتون رو با دست خودتون شمارش کنید و از شماره 4 شروع میکنیم. شماره 4؟ شماره 7. 3؟ شماره 3؟ شماره 1. 2؟ 1. شماره 9؟ چند؟ 7. شماره 8؟ 1. شماره 6؟ چند چندی؟ 3 2. درست بشمارید. 3 2. درسته آقای؟ 3 2. بفرمی. مساویش که نمی کنم. شماره 1 وصیت کن. شماره 1 وصیت. ببخشید. بفرمید بشینید شما. ببین دو تا رای خروج داشته شماره 7، دو تا شهروند قطعی بازی بودن. خب شماره 8 تو دیدی اینا رای دادن به 7، ولی باز به 7 رای ندادی. نمیدونم دیروزم به من رای خروج نداده بودی، ولی نمیتونم به چیزی بگم. استاندارد بازی می‌کنید، معمولی. 7 تا از بازی اول میرید بیرون، وقتی طرف منو میخونه شهروند 7 تا بازی میرید بیرون. بین 2 و 3 از نظر من 3 مافیاست. حالا باز خودتون میگید. متشکرم. 2 و 3 از نظر من 3. شماره 1 رو با طرف شهروند از دست دادید دوستان. خسته نباشید. شماره 1 و پشت صحنه همراه باشید. من گفتم 7 تا بدید بیرون تو بازپرسی، دو تا شهروند قطعی بهش رای داده بود. چه ناراحتی. آخه من الان خیلی خودمو کشتم تو بازی. بیا بابا بیا، خیلی بازی باحال اشکال حال کن بازی. باحال نیست، 7 تا باید بدم بیرون دیگه. برو میخوای بری برو. بازی به این باحالی الکی ناراحت. آقایون صحبت میکنید 25 ثانیه بدون چالش. از شماره 4 به اون سمت بفرمایید. الان نمیدونم شماره 7 برای چی دستش برای چالش اومد بالا. شهروند نگاه میکنه دیگه، این دو سری توی بازپرسی صحبت کرده، دیگه برای چی دستش برای چالش میاد بالا؟ پس به این چالش ها میگن چالش های تقلبی و مصنوعی. امروز که فقط رای میدیم شماره 7 روند بازی خارج میشه. آقای شماره 7 دیگه طرف در، مگه میشه من و شماره 9 یک مافیا رو روز 1 گردن گرفتیم کریم؟ اینو آیا شما رسته؟ من دیروز به شما رأی ندادم تو بازی نشستی، برخلاف این که تو دیروز تو دفاعیه بودی گفتی من رأی نده، من رأی دادم به هفت رأی میدی به 1؟
خودت تو منجلابی خودت داره میدید خودت بیشتر میکنه توی متشکرم نفر بعد آقا منظورم هم هفت مافیاست هم سه مافیاست بفرمایید یه بازی بازیو مگه میشه اینجوری بازی کنید خواهش جانم آی صادقی سلام سلام خوبی آی صادقی زنده باشین قربون شما آی صادقی تو سایت سازمان کرده بودید برنده شدید ماشین 11 بله بله الان همکارا من اطلاع دادن این ماشین آماده است بحبا بسیار خیلی کم و کسری داره آی صادقی چی کم و کسری داره؟ یه چهار تا لاستیک و یه موتور و یه فرمون نداره آی صادقی چهار تا لاستیک و یه موتور و یه فرمون نداره؟ بله بعد شما خودتون از بازار تهیه کنید ضبط و باند ولی داره آی صادقی موتور و لاستیک نداره من ضبط و باندش میخوام چیکار یه چراغ از جلو یه چراغ از عقب هم نداره متاسفانه ولی ماشین رو میتونید این تحویل بگیم آی صادقی تو بازار هست این لوازم هست خدا آی صادقی شیرینی ما یادت نره آی صادقی آه چه شیرینی آخه این بچه ها هفت فرض کنید مثلا هفت مافیاست هفت مافیاست من شهر مگه مهدی شهروند نیست من رأی دادم به شماره یک مهدی شهروند شیش رو کسی مافیا داره اونم به نظرم شهروند مافیا چرا رأی نداده مثلا به اون یکی شهروند حالا ولی اینا بذارید کنار اصلا من اشتباه گفتم شماره چهار روزه کیا به رأی دادن یه دونه شهروند رأی داد با من شهروند مگه مافیا تو دفاع نبود بچه رأی مافیایی نیوردی چرا رأی مافیایی نیوردی هشتشم که با هم تو جنگ بودن به تو رأی دادن تو هشتم کاور کردی چهار مافیاسا چهار و پنج روزه با هم من شهروند اون شهروند بهش رأی داد رأی شهروندی داش تو مگه دیروز من رأی ندی بچه‌ یک رأی دادی پاسپورت چه به یک رأی دادی شماره 3 من که یک رأی داده بودم آقا صدای منو میشنوین ببخشید نه اجازه بدید صدای منو میشنوین واقعا الان آره 40 بار گفتم شماره 3 اختار لطفا به صدای زنگ توجه کنید بفرمایید شما مهدی ابراهیمی چه دیروز رأی ندادی طرف بازی باشه الان من تو با هشت با هم زنجیره میکنم بیرون با این حرکتتون دیروز رأی ندادی این طرف باشه امروز سهره بکنید بیرون هفته بکنید بیرون چرا دیروز رأی ندادی زنجیره این بازی باشه پس بین امروز چه هفت استاندارد بازی کنیم هفت میره بیرون هرچی به جز شهروند خون دیگه من میام بالا سر هشت و پنج رو این بازی متشکرم بفرمایید خواهش چرا دیروز به سر رأی خروج ندادم آی مهدی چون به نظرم مینیمم بین هفت و هشت حداقل کمترین مقدار ممکن بین هفته هاش مافیا نشست امروز هفت رو بدید بیرون اگه به خونه شهروند برسید به مافیای هشت نمیدونم آقا وصیت یک رو انجام بدید من شهروند به یک رای ندم چقدر عجیبید بعد من شما به یک رای ندم بفرمایید گوش کنید رفیق من عزیز من شهروندم اصلا ذهنتون رو درگیر ببین استدلال شماره من دیروز بازی تو اگه تو الان تو باز فرسی بودی که قطعی میکشیدم زدگی ببینید تو چی میگی من با تو دارم دیالوگ میکنم تو گفتم بیرون از سایده آیه شماره 6 این به ما گفته شهروند پس فلکش کن 3 میتونه شهروند باشه میگم بیاین بچه یک رو به این استدلال بکنیم بیرون بعد میگه هم یک مافیاست همش یعنی من استدلال شماره یارم آوردم تو بکنیش بیرون متشکرم نفر بعد تو که قطع به یقین مافیایی یه دونه مافیا داره 3 یه دونه داره 7 بقیه همه شهروندیم هممون شهروندیم بفرمایید یه دقیقه حرف منو گوش کن شماره 2 همتون دیروز معتقد بودید بین شماره 3 و شماره 1 یه دونه مافیاه جفتشون رو رأی 1 دادم به جفتشون رأی 2 دادم که طرف در بیاد من به اون تو پوزیشن مافیا الان یار منو کی میخوای بذاری میخوای بذاری شماره 3 من گفتم طرف اینا در بیاد دیروز به جفتشون رأی 2 دادم فکت شهروند استدلال شهروندی شما و شماره 2 رو بعد از خروج شماره بعد نفر بعد. شماره 5 و 10 آوردم گفتم شما با جفتتون رأی دادید با جفتتون شهروندید به من نمیتونید بگید مافیا بین 3 و 4 سایدی دیگه یه دونه مافیا اونجا باشه دیگه شما بدید سوی ببخشید بفرمایید بین آقای شماره 8 شما شماره 8 بازی نشستی دو نفر داخل رأی گیری دادن به شماره 7 یه دونه شماره 4 یه دونه شماره 9 که از دید همون واضح شهروند بازی است چرا نمیدونی شماره رفتار بازی در بیاد چون تو رأی دادی شماره 1 من مجبور شدم رأی بدم اون طرف بازی در بیاد نمیتونستم مساوی کنم باسپورسی الکی بسوزه ببین امروز بازی استاد تو به نظر خودت که شهروندی بین 3 و 4 دنبال مافیا بعدی می‌گردی دو سه نفر ردیم شماره 1 خودم خودت باقی میدونه بین ما کی مافیا است امروز شماره 7 با خیال رد بازی می‌کنیم بیرون دو تا الان سراغ رأی گیری رأی گیری برای شماره 4 بیستید لطفاً شماره 3 بیستید لطفاً شماره 2 9 8 بیستید لطفاً نه شماره 8 بیستید لطفاً شماره 7 و شماره 6 عالی بودید
گوش کنید، من چرا رأی دادم تو بازپرسی به شماره یک؟ چون اگه اون میرفت بیرون میخون شهروند، من میفهمیدم که مهدی ابراهیمی که روز یک با مافیا اومد تو دفاعی مافیا، مثلا دو تا رأی آورده، هیچکدوم یارای مافیا رأی ندادم به مهدی ابراهیمی. پس چهار مافیاست. سر صحبت رأی بازپرسی داده به هفت، پس منم به هفت رأی نمیدم، یه هفت شهروند دارم. واقعا چرا روز یک باشه؟ مگر شما مافیا بازی نکردید؟ مافیا تو دفاعیه بوده دیگه، یه شهروند بر فرض مثال تو دفاعیه بوده باش، یک شهروند رأی داده، من شهروندم رأی ندادم، برایش یه دونه مافیا رأی نداده، چرا؟ پس 8 و 4 میتونن با هم دیگه مافیا باشن. متشکرم. تو چرا پس رأی یک به من دادی؟ بچه ها نگاه کنید، شماره 9 قطعی شهروندتون به من رأی نده، من 5 تا رأی دفاع آوردم. شماره 3 که داشت دیسلایک میداد صف مافیای من، من رأی یک داده. عدم تایید میداد به مافیای من، من رأی یک داده. شماها دیروز میخواستید یه سایت بین شماره 3 و شماره 1 واکنید، من به جفتشون رأی دادم که شما امروز یه سایت باز کنید. بچه یه کاری کنید من سود کنم، امروز به من رأی ندید. بچه من شهروندم، من میگم من شهروندم. تو عزیز بیستید، شما به هم حق رأی نداشتید، بین 3 و 1 ندارید رأی گیری مجدد برای شماره 3. چرا به من رأی 1 دادی؟ آقا بسه دیگه، چرا حرف میزنی؟ شماره 7 شماره 7 هستید. خب مگه میشه؟ شما دوتا با هم دیروز تو چلنج بودید روز یک، جفتتون رای دادید 5، همون روز پاشده هم گفتم استعداد شهروندیه، شما دوتا با هم دیگه رای دادید به مافیا. پس شما جفتی که با هم تو چالش بودید با هم شهروندید، دیروز خواستید بین 3 و 1 مافیا در بیارید، من رای دادم به 3 نرفته، رای دادم به 1 نرفته، امروز 1 تو بازپرسی رفته، باید 3 رو میکردید. متشکرم، خسته نباشید. شماره 7 ماسکتون رو سر جاش بذارید و پشت صحنه همراه بشید لطفاً. حالمون هم که خوب نیست، ببینی آهنگ بزنیم واسه خودمون حال کنیم. وایلا دیما این آقای صادقی رو ببرین تو اتاقش. صدای شب لطفا. گروه مافیا از خواب بیدار شد. نقشه امشب رئیس مافیا اعلام میکنه الان. گروه مافیا بخوابن. شیاد به کارآگاه نزدیک شدی یا نه؟ بخوابه کارآگاه. بخوابه پزشک یک عقل. بخوابه و الان من روز میشه و شهر بیدار. خداحافظی میکنیم با شماره 6. شماره 6 خسته نباشید، ماسکتون رو بذارید سر جاش و پشت صحنه همراه باشید لطفاً. درخواست اعلام وضعیت رأی میاره. 5 نفر از دست دادین. 2 مافیا، 3 شهروند. درست.
آقا. حالش خوب شد دوستم. یک دور صحبت میکنید 25 ثانیه بدون چالش از شماره 8 به اون سمت بفرمایید. امروز بازیتون یک تگ مافیا داره شماره 3 تموم میشه بازی. ببین شماره 3 شما رسیدی به شهروندی شماره 4، من با شماره 4 رأی دادم به شماره 3. 3 دیروز شکار کرده بود روز 1 بازی به شما رأی داده، بعد گفته یک مافیاس رأی بکشی زیر 1 با 8 سایت داره. من که خودم میدونم شهروندم، هفتم که گفتی شهروندی، برو قربونت برم، برو ان شاءالله بازی رو ما ببریم. متشکرم. نفر بعد معتقدی تو هفتا یه مافیا رأی خروج کشیده زیر یارش؟ تنها دلیلی که من تو هفتا رأی ندادم به 3 همین بود، چون مینیمم بین 7 تا 8 مافیا داشت. 8 بره یا 3 مهدی؟ به نظر من کیارای خروج دیروز دادن به 7. 7 8 نداد؟ خیلی خوب، 8 بره. متشکرم. بفرمایید. چیکار می‌کنی علی حیدریان؟ بیا تو بازی، پشت دست بازی کن. نشستی تحلیل رای میدی و ریاضی حل می‌کنی. 3-8 یه دونه مافیان. مهدی ابراهیمی رأی داده یارش رفته بیرون، تا سه نفر آخر من با تو دست میدم. 3-8 بیارید دفاعی بکنید. بفرمایید. من فکر شهروندی خودم هم بیارم. شماره 5 روزه یک رسید به تنش به 3 تارگت زد، رسید به تنش به من تارگت زد، نوبت اتهام زد. شماره 7 دیروز میگفتید بین ما رو تو مافیاس واسه فرق نمیکرد، جفت شهروند بودیم، کشید زیر جفتمون. این دومین اصطلاح شهروندی من. شماره 9 که شهروندشم، تو هم شهروندشم، مهدی ابراهیم رو چرا بهش تارگت میزنم؟ چون اون خونده بود شهروند تارگت اتهام، چون منم شهروند بودم، گفتم خب این مافیاس رو منطق امرو 8 رای بیت بره بیرون. من حس میکنم تو شهرونده یا ولی میکنم امروز بیرون با اون که نه دیگه. آخه ببین استدلال بازی آدم بعد یه جایی بالاخره شهرونده بازی بعد برگرده. واسه تو تو اون روزی که داشتی پرواز می‌کردی 3 تا رای بچی، من دستا نیاورم رو 4 تا رای بیاری، فرش به من اعتماد می‌دادی. اصلا مهم نیست برای این بازی دیگه از اینجا به بعد، چون دو تا مافیا رو گردن گرفتم کردم بیرون. اینو شهروندم می‌خوام وسطا بخورم. برو بیرون. متشکرم. بفرمایید خواهش می‌کنم. میریم سراغ رأی‌گیری. رأی‌گیری برای شماره 8 9 2 بیستید. نه 2 بیستید. 3 و شماره 4. بفهمید بشین. دو نفر از خودشون دفاع میکنن بدون درباره شماره 8 و شماره 3. رفیقم اگه نمیدونی واقعا 3 مافیاست، دیگه مافیا بازی نکن، یعنی ببوس بذار کنار، دورت بگردم الهی. من با 4 شهروندی که رسیدید به شهروندیش رأی گذاشتم روی این آقا. حالا این آقا چیکار کرده بوده؟ روزی یک بازی یه تک رأی داده به اون شهروند قطعی بازی، حالا اون شهرونده به همین مافیا هم رأی داده، با من هم رأی داده. این شهروند داشته به هیچ صورتی نمای رأی گیم کشیده زیر یارش، به هیچ صورت. اینو باید شهروند داشته باشه رأی نما بده. من رأی گذاشتم روی این قطع به یقین مافیاس بازی. متشکرم. شماره 3 دفاع کنید. شما برو بیرون، اگر باز تمام نشد فردا من راحت کیاس شما دست نمیدن دیگه. 8 چرا بازم مافیاس؟ یک شهروند بوده، منم شهروند بودم، شی هم شهروند بوده. یه دونه رأی مافیا روشی برای چی نکشیدن زیر تو؟ چون 8 روشی کاور میکردی روزی حمایت. برای همین حمایت میکردی، واسه همین زیر تو رأی نکشید. رأی به 8 میکنه مافیا بازی تمام میشه. من شهروندم، شما هم شهروندم که قطعی شهروند دیگه. متشکرم. تو عزیز بیستید، شما به هم حق رأی ندارید. رأی‌گیری مجدد برای شماره 8 3 دونه دونهشون رفتن. شهر ما پیروز شد. هیولا خسته نباشید. پشت صحنه تشریف بیارید. بر طبل شادانه بکوب. جلیل کشتیم نشاطت کل تیممون رو لادر. آه کشتیم از سلام کیف کنم نمیدونم بابا خوشید برید. شهر ما پیروز شد. شهروندای این شهر پیروز شدن. تبریک میگم بهشون. امیدوارم که همیشه شهروندا پیروز باشن. همیشه پیروزا شهروند باشن. من پیروز باشم، تو پیروز باشی. همه پیروز باشیم. این که جدی جدی بازی بود. توی زندگی واقعی روزای بد خیلی زیادن. پیروزونیه که تو روزای بدش بتونه امیدوار باشه. ارادت. خدایا من برنده، تو برنده. پراید لاستیک نداره.
موتور نداره چی کار کنیم؟ چی این زندگی؟ قوره کشی بین 2 میلیون ما 10